دوستا و قومای گل سلام. من این ویدیو میخوایم از شما یک سوال پرسان کنم و شما تقاضایی دارم که امی سوال را کست بشین غور فکر کن دربارش و خودون شما گو نتیجه اخذ کن در جایزی که ما از گو نتیجه اخذ کنم. خب برای طرف سوال خو لیکن پیش از اینکه ما شما سوال را بگم ما میخوایم یک بکگراند بدم برای زو کست بسیار لازمی است و این بکگراند کست مبنی بر تاریخی حقایق است. تاریخ جوشت البته زنده تاریخ است لیکن تاریخی حقایق است و او تر تاریخ است که شما قد چیم خوش کردن از پیش چیم شما کست تیر شدن. خب موری طرف حقیقت شکستم 2001 کست ما استودنت لنگویج سنتر بودم. من یزی کست استاد از مو کست از افغانستان بود. دیگه اونا کست او زمان ترکی امریکا بلی حکومتی چیزا کست عمله کدت طالبان کست درو مرافت بس मतलब सवाल कस वो एक खूब थीसिस पेश का मतलब खूब सवाल कस खूब आइडिया दे जेने जगत मुगत बरे आजरे कस तमाम कलान मसले ही است कि मोद इंटरनेशनल लेवल कस मो एक ودن ریناوند شخصیت نداری یک شخصیتی که نام شیره مردم دنیا بشناسه ملکای دنیا کست بشناسه حکومتا کست بشناسه یک ادرس مشخص کست باشه تاکه او بیتنه گبی آزره را پیغام آزره را بلی دنیا کست بیرسن ای گبی کست گبی 2001 را کست واقع شست دیگه شما خوب پیش چیم شما است تاریخ شی شما وش کردن که پورا دنیا تقریبا فوج چی ملک شی آمد افغانستان آمدن قد ایدیاز آمدن قد اینوستمنت آمدن دیگه لیکن مسئله ترسته که او قباد ذهنی آزرگو بود چرک اونا کسته غرب کابل واقعات شوش کدت مظلومی از درجات روش کدت مطلب ده دوران تمام از ظلمایی که شده در من 1.5 سال کسته برای حاضر مسلسل که ریکاردید هیستری شسته دیگه اونا کسته گفته دینمی کسته چانس است که دنیا خود چه ماده دان دروازه از مو کسته دیگه مو کسته باید یه گود چیز داشته باشی که قد دنیا قبل ده لیکن اونا در اونجا تر محسوس ترم شد که حاضر تر شخصیت نداره تر چهره نداره دمزی دوران چند واقعی که دیگه هم کسته موشه یک واقعی دیگه ای تر موشه که دمزی دوران دنیا کسته یک کلان ترانزیشن مایمنی تکنولوژی کسته دنیا کسته از یک زمان بود نه که مثلا دورانی تیوی بود دورانی نیوز پیپر بود دورانی کتاب بود او زمان کسته چرکی مثلا کتاب کسته پبلیشر یک گیت کیپر داره نه اونا کسته میخواد صرف اونا میتونه چوز کنه پیک کنه که کی میتونه کتابش پبلیش کنه کی نمیتونه پبلیش نشنه مثلا گیت کیپر داره نیوز پیپر کسته گیت کیپر داره मतलब की बेतन लिखाइश पब्लिश ने की फोटिश मने खबर बाय की खबरें जोश ने की नशने دیگه टीवी हम कस्ता मुतर फिल्म इंडस्ट्री हम कस्ता मुतर म्यूजिक इंडस्ट्री हम कस्ता मुतर मतलब ना तमाम चीज़ खुद एक गेट कीपर दरा तो دیگه وقتی که اینترنت آمد وقتی که مثلا ویب 2 آمد یعنی मतलब دور سوشل میدیا آمد دروازه باز شد رنگه یوتیوب بری رنگه فیسبوک بری رنگه توییتر بری رنگه ناور که آمد دروازه دنیا کست باز شد اینجی کست طاقت پیش گیت کیپرز رافت اینج کست طاقت پیش مردم آمد هر کسر که مردم میخواست اونا کست آمد اون ایجی سلیبریتی ها کست شروع شد دیگه اینی چیز را کست مردمایی که هوشیار هستن منی دنیا که اونا واقعی میخوای گو ایدیا داره نه و پالیسی خور میخوای پیش ببره اونا کست بلیزی کست کار کردن لیکن بدقسمتی است که مو ابزرو کدی مشاهده هم کدی لیکن مو یاد نگرفتین انکلودینگ می مثلا ما خود خورم من دیگه کست شامل دیگه امروز نه کسته او چی کار شد که دیگه دنیا کسته این پیش چیم شما کسته دمانی 2008 در نظر از ما یا 2009 شما وش کردن که ملالا پراجکت کسته شروع میشه مطلب ما دزو کار ندارم که شما خوب گپ مگن اور بد گپ مگن ما د خوبی پدیش گپ ندارم مطلب ما شما خالی یک مدل را مگم که نه مطلب صرف بلی یک شخص شونه که مطلب شما گینری کانسپیرسی تئوری کسته پیالانه نه تو کن شما کسته 2008 شاید بلیش کسته ملام شده سواد کسته دمزو دوران کسته لکایم کت درام گل مکای ولی بی بی سی شما هیستریش خبرن دیگه ما نمیخوایم ریپیت کنم بلیش کسته دیگه تو مطلب چیزی که است ور زخمی میشه ور مبره 2014 شد نوبل انعام میده امروز که است فند داره و یک ریناون شخصیت جور شد تو منی فیلم اندستری مشنی منی مردمان مشمنی کتا کتا پروژکت مشه تو مثلا صرف چیز که مطلب ور میگفت یار دمنی چیز نه که است طالبان اینار که است اسکول خاندو که است نمیله همون سیچویشن خیم روز بلی حاضر مستنه لیکن تو او طرف داره بریخ که است امو مردمش که اوناره
چه زمونه همون اولی دخترای از رو گفت امروز پابندی است. به هر حال علاوه از که یک آدمی دیگه که مطلب اینجا ما گفته میتونه دختر سویدیش را که شما که شنیدین که مطلب اکتیویست است ریزه دختر است دیگه مطلب عمرنگ ملاله ورکست لیکن او که بله انوایرمنت زیاد که چه زمونه و کمپانیار که زیاد دباو میرن ملکار که زیاد تی دباو میرن دیگه مطلب علی واقعی شما میتونید قد یقولک چه زال لینک بدین مثلا کست شمار میتونین لینک بدین که مثلا کست اینجا یک ایندستریالایزیشن ولا که کامپیتیشن میشه من ملکا مطلب ملکا از خود داره که ایندستری از ما باشه یا دیگه ملکار مودین دی ایندستریالایز کنی از خود ایندستری کست پیلاو کنی تو قد از چیزا لینک میده لیکن ما منی کانسپیرسی تیوریز نمورم خالی کست شمار میگم که مثلا تو خالی ملاله نه یک دونه دختر دیگه مستبری پروژه و زمو دختری سوری هم که است بود نامی بین عبید تو که مثلا معامله سوریه خاو کد و دخترم که است غول که است دیسپیر شد دیگه لیکن در مقابل ازی که مطلب تو حکومت اینا مطلب منیزی دو خاص که بود نه از خاطر دیگه چرا که دور سوشال میدیا چرا که عام مردم آمونه مثلا گفتو یک دختر ریزر میری خود تینیج دختر میری مثلا 8 ساله 9 ساله 10 ساله 11 ساله که تو میری تا مردم گی معصوم دولی است یک ذات سیاست تمام منی پوری دنیا که است برای زیاد سیاست که است یک مطلب نرم گوش است بس بلیزو که تو تینیج بازو که است برای یک گلوبال چیزا میگم تو خو گلوبال لیدرز یک چیز که است دوارش که نمیدونم فیلم شه انجکت نه دختر ریزه که است مگه فیوچر است ما برای فیوچر خو ما برای مردم خو ما برای چیز یک چرک مو ریزه دیگه تو خو سیمپاتی مردم که است هم از لحاظ جندر وایس که است هم از لحاظ عمر لحاظ که است میگره بازو که است چیکار نه که چرک سیمپاتی مردم است دور سوشال میدیا که دور لایک و دور شیر است تو خو بز مردم که است لایک نه شیر نه بازو که گوکس مخالف گفتم نمیتونه مثلا تخنه میتونه مثلا اگر گو کس میچور آدم باید بگه تو خو کانتر آرگیو منی نه مثلا اگر دختر ریزه باید تو اگر بیش نقد ازو بگی لاجیکال آرگیو کنه مردم تو تو مردم تو نفرت نه مردم تو دو مثلا که تو خود دختر ریزه میخوای ریزنینگ کنی بازو اگر گو دن کب نیست که تو سنس میده مثلا گوشت خو معلوم میشه تو مالدار معلوم میگه تو یار کلان آدم درو ده گوانه میزنه تو خیلی دختر ریزه میزنه دیگه اون دختر سویدیش که است اون دختر سوریر که است نام زیاده میخواست که است بال کنه لیکن در مقابل ازو که است آذره چیکار کردن آذره از 2005 که مطلب دوست پورا تحقیق سوشال میدیا خورنا مالی ستاره افغان انداختن یعنی از شما برن اینترنت گوگل سرچ کن از 2005 تا 2021 یعنی مطلب که است شما چند سال 16 سال آذره که است سوشال میدیا طاقت خوره پیسې خوره انرژی خوره وقت خوره که است از پشت ستاره افغان زدن یعنی 16 سال منیزی که است چند دونه سیزن است در نظر از ما که است 18 دونه سیزن شما گوگل کن خودتون چون سرچ کن 18 سیزن ستاره افغان ستاره ابر ستاره افغان که است انتر متم زیال سیزن والا منی 18 سیزن د منی 16 سال 18 سیزن اینا کدن اونج که است مردم تا طاقت کن خوش ما نمیگم که شما انجوای نکنید یا مثلا میوزیک خوب کپنی یا مثلا چیزا کپنی ما مخالف از اون نیم لیکن ما خالی شما رو دارم میگم تو که مطلب امروز ستاره افغان برای شما چیکار میکنه امروز که مطلب دروازه اسکول که برای دخترو بند است برای نه کست درو کست چیکار میکنه یا فرض مثال امروز کست کی کوچیا بلی از درجات که ما حمله منامستان کست زمینای شما کست میچنانه زمینای کلانی از رگو درو چیکار میکنه اما 2001 که مطلب مو وقتی که اینا بلیزو که حمله میکرد استادمو تیچرمو که است د انگلیش لنگویج که است ما گفت مو که است کمبود شخصیت داره که مطلب د منی گلوبال لیول مسائل از مور بیان کنه 2023 22 سال بعد که پوری دنیا آمد سرمایه کاری خم کرد وسایل خم آمد آیدیا هم بود گوش شنوام بود وسایل هم بود چیز بود اینا و تیم پشت میوزیک گشت پشت ستاره وان تیم خرج کردن امروز واپس اون مو چیز هرکست داره چرا که تمام کس از پشت ذاتیات رفتن تمام کس از پشت قریه گرایی ذاتیات گرایی منی آذر کست تباه کردن منیش کست مطلب منی ازی انصاری فقر است خاص طور فقر فرهنگی بسیار شدید منی آذر کست دیگه مطلب اینی چیزام کست منی عوامل شست خو ما تر شروع ویدیو گفتم باز کست ریپیت نم که مطلب شما سوال پرسان که ما جواب شنم شما سوال صوت پرسان کنید ما مطلب شما یک مدل چی گفتم نه که مثلا د دور سوشال میدیا کنه دختر ریزه مثلا کسی دنه بچی ریزه بله موضوعی که د لیول قوم تینه د بله گلوبال لیول مثلا کسا
از رجعت مثلا مسئله کوچیه آیا نمیتونی مسئله کوچی رو تو قد چرک پوری دنیا گلوبال وارمینگ کټای شوی قد ایکوسیستم ولا قد ماحولیات ولا مسائل ګډ کنه خورا استکنی قز اگر تو هزارها دنه گله کست مای دمنی علاقه کو صحرا کی نیچرال ولا چیز است اونار تا میچره اونار تا تبانه خو خشکسالی ازو اثرات ازو خو خاک که مورا منیش مثلا چیزر کسته نیتیو والا کسته از اونجا که کمیاب پودا است که د بنیاد زو پودا کسته که حشرات د بلیزو است پرنده بلیزو سروایول نه خو کلان انوایرمنتال دیزاستر است بلیزو خو باید د منیزی 22 سال کافی ریسرچ میشد امیان باید دیتا جمع شنه که مثلا چقدر رما مایه و چقدر کسته د منیزی کسته سالانه مایه دیتا از اول بالکل گومه مخ منی میدان نی مثلا اونایی که هستن کم سے کم دیگه کارخانه میتونه فوتوگرافیک میتونه فوتوگرافیک دیتا میتونه که د بنیاد فوتوگرافیک دیتا تو بیتنه دیتا جمع کنی د بنیاد از تو انالایز کنی پیپر لیکای کنی ساینتیفیک پیپر لیکای کنی منی چیز کسته خب همونطور که ما شروع گفتم دوباره کسته که خو ریپیټ گب از ما کسته سوال است که دور سوشل میډیا خود دیگه دور گیت کیپرز نه مثلا شما بگین یار مو کسته منی تی وی را ندرم خاطر مو آدم نمیتونه چرکی تی وی نداره چرکی تی وی آبله دیگه قبضه کرده چرکی مو اخبار نداره چرکی اخبار گیت کیپرز داره مور کسته منی زنمل افرم سال مو فیلم اندستری نداره چرکی منی زو کسته گیت کیپرز داره او کسته دیگه قمار نمیل خلاف از متعصب نمیشه یا افرم سال کسته شما تر بگین کی دیار کسته مو تی وی نداره خود دور سوشل میډیا است و شما چند میلیون انسان هستن همون طاقت و قدرت خو که شما کسته د پس پشتی ستاره افغان زدین 22 سال همین تر شما میتونین همون تر که مطلب تیار کده پروژکت دیگه ملاله برای شما دختر سویدیش است دختر سیریان است برای شما مثال است که برای یک ریزه چیزی که تربیت کنه مثلا چرک سمپاتی داره ریزه که اون اولاتای ریزه کسته خو ملاله هم خو بابیش لکایم کرد د نام گل مکای کسته برایش پابلیش میکرد کتاب شم خود دیگه کس معلوم داره دیگه که برایش لکایی کده مطلب چیزا کدن تو خشر هر جای تیار نه پریپ نه استیج نه تمام چیز کسته دیگه تو خو آیا نمیتونست جایزی که مقابله ستاره افغان کوشش کردن نمیقص کسته بله چند چندن فی سیریزی کسته کوشش میکردن مرسید دیگه تو خو نال مثلا مسئله ازرای ترست که د اونا کسته گرد ذاتیات کسته چکار میکنن مثلا تو توانایی خور کسته بلی و آدمایی که جای خور جور کردن لال مثلا اگر ما خود خور درو مثال چرک ما اگر گو نام دیگه کس بگم شاید بسیار مردم ناراض شنه ما فر مثال ما باش ما میار مر کاندید کن مر لایک کن مر چیزا کن ما کتا آدم هستم سیمپاتی مردم خو نمیتونم کسته بر جنریت کنم لیکن اگر دجای از ما شما گو دنا دختری ریزه باشه فر مثال کسته 8 ساله 9 ساله کسته بریش جور کن برای چیزش کسته یک دانه نه چند دانه ټیلنټډ آدم بلیش اگر کار کنن خو سوشل میډیا یوز کن لایک بران کن شیر کن چیزا کن واسط پیمانه بریش توییت کن آیا صبح امنار بنش اینویست کدوی دیگه امنا نمیتونه صبح شخصیت جوش نه تنه که مثلا مسئله و صرف مسئله حاضر رو کنه این تر چیزا که باید بله گلوبال ایشوز باشه بله گلوبال ایشوز که تو استادم شي مثلا تعلیم دخترو دیگه مثلا اگر تو بله ماحولیات استادم شي ماحولیات دیگه ماحولیات تو بره پر دنیا کسته اگر اون تر تو که موږ یک د فکر ریناون شي د زو ادم میتونه بره قوم کسته چیزا کنه دیگه ما دوباره تر کی شروع ویدیو گفتم یار دوباره ریپیت نم آیا د نظر شما مطلب سوال از خود سوال پرسان کن آیا مو 22 سال که ضایع کردی آیا مو میتونه 22 سال آینده رو تر ضایع کنی 22 سال بعد مو فول اینج پیر شنم باکل شنم اینجا واپس دوونج بشنم اگر یار 22 سال پیش ما تر یک ویدیو جوړ کردم یک انتر پیل کردم یک انتر سوال کردم 22 سال بعد این می سیچویشن مو کسته دوباره داری همین سوال از خود کن 10 سال بعد 20 سال بعد بعضا می سیچویشن حاضره یا نه واقعی کسته تا اوت امر کسته چنج میشه امید برای بهتری تشکر دوستان